درود بر دوستان عزیزم، امیدوارم از هر شهر قشنگ ایران هستید یا از کشورهای مختلف دنیا دارین ویدیوی منو میبینین، حال دلتون عالی باشه. من نازنین هستم و خوش آمدید به کانال سفرهای من. خوشحال میشم همین الان دکمه سابسکرایب رو بزنید و به جمع دوستان من بپیوندید و همینطور دکمه زنگوله کنارش رو تا ویدیوی بعدی من برای شما نمایش داده بشه. سپاسگزارم از تک تک شما عزیزان. دوستان عزیزم، امشب اومدیم مرکز خرید الماس هروی در سال 1393 با مساحتی برابر 22,000 متر مربع در ساختمانی 13 طبقه افتتاح شد. طبقات منفی 1 همکف، اول و دوم همه تجاری هستند. ما الان میخوایم بریم طبقه سوم، چهارم و پنجم رو که فقط شهر بازیه ببینیم. توی ویدیوهایی که همیشه میگیرم همیشه یه صحنه ای هست که خیلی قشنگتر از بقیه صحنه هاست. مثلا توی ویدیو هدیشمال اون زوجی که همدیگه رو بغل کردن و بوسیدن و خیلی اون صحنه رو دوست داشتم و توی این قسمت دو خانومی رو که با ذوق با هم بازی میکردن چهرهشون رو خیلی دوست داشتم، چون خیلی وقته این ذوق رو تو چهره خیلی از هموطنانم ندیدم. این مرکز خرید یه باشگاه ورزشی خیلی عالی داره که تو طبقه 6، آکادمی تناسب اندام در فضایی به مساحت 1500 متر مربع با چشمانداز عالی از شهر تهران در طبقه 6 مجتمع الماس هروی واقع شده. 3 طبقه پارکینگ داره که میتونید نگران جا پارک نباشید. یه روف گاردن خیلی شیک داره که به علت تعمیرات بسته بود، ولی در ویدیوی جداگانه حتما براتون فیلم برداری میکنه. الان اومدیم به قسمت منفی 1 که واحدهای تجاری هستن.
اینجا یه خیاطی مردونه بود که از دکوری که گذاشته بود خیلی خوشم اومد. اینجا یه مجسمه بود که سر نداشت. نمیدونم داستانی داره یا نه. اگه کسی میدونه برام تو کامنت ها بنویسه. خیلی دوستتون دارم. امیدوارم از ویدیوی امشب من لذت برده باشید. تا ویدیوی دیگر، بدرود.